امیدوارم که انشاءالله اون روزی که شماها در قدس نماز جماعت میکنید اون روز رو ببینید و ببینید. من دائما بودم فی القدس. معتقدیم که این روز خواهد آمد. ممکنه شخص این حقیر یا امثال ما نباشند، اما این روز خواهد آمد و زود دیر هم نخواهد شد. دیر هم نخواهد شد. چند سال پیش دولت صهیونیستی همسایه شما گفتش که ایران رو ما تا مثلا سال 25 فلان چنین می‌کنیم چنان می‌کنیم. من گفتم که شما 25 سال آینده رو نخواهید دید. انشاءالله